شب همگی بخیر. باروخ هشم بهمون زخود داده که راوند چهارم سال چهارم پارشا کلاسی داشته باشیم. تنگات دادم 3 بار تمام تورا رو خونده باشه. It's a huge accomplishment. گفتم که رابی ازرائیل که رابی من گفت که آدم it's not right که 6 سالگی و 20 سالگی و 8 سالگی زندگیش یه جور تورا رو بفهمه. خوبه که آدم هر سال تورا رو بهتر یاد بگیره. You can't say oh I know it the same as I know it last year. That's supposed to be. یک سال بیشتر اون کردی و یک سال بیشتر یعنی عمیق‌تر بشدی. باروخ هشم ما خود داریم که پارشای تورا رو از اول شروع کنیم، دوباره راوند 4 بذارشن سال 20 سالش بکنیم. برشید برای الوکیم ات الشمایم ات الارض. در ابتدا خداوند ساخت آسمان و زمین را. البته ما میدونیم که دو پاراشای اول برشید خیلی سخته، یعنی چه برشید چه نوح. It's very hard to understand exactly all miracles obviously. خداوند دنیا رو عوض کرد، دنیا رو ساخت. There's so many obviously که مفاشیم نوشته بود که آدم هر چی هم میخوره خیلی نمیفهمه که برشید چی گفت. So you know راشی میگه اینقدر میدراش هست روی این برشید و من سعی میکنم پاشوت پشت بگم، یعنی simple understanding and not try to go fancy. پاشوت پشت خیلی میتونه یاد بگیره. The very famous Rashi, the first Rashi of Bereshit. ما می‌دونیم ما تورا رو به زخوت راشی داریم. یعنی راشی خیلی اومد تورا رو به زمان شیرین و خلاصه تمام میدراشی و گمارا و هر چیزی که میدونست رو بسیار بسیار نابغه بود. به خلاصه بر روی تورا خلاصه کرده، به ما یاد بده. اولین راشی میفرماید اما ربی خاک ربی اسحاق فرمود لا یستریق لادخیل تورا الا میخارج از لخم. لازم نبود تورا از این پاراشا شروع بشه. خوب بود که تورا از پاراشا شموت شروع میشد، از دوم شموت، پاراشای وائرا که ما میسوای اول تورا در اونجا داده شده، میسوای روش خودش. چرا تورا لازم تاریخچه رو بگه؟ Who cares؟ عشان این ساخت بعدش کی اومد، چون از ابراهام تا نوح چند نفر، از نوح تا ابراهام که ما چه کار کنیم؟ روش خودش که اولی میسوای اسرائیل است، ازش شروع کن به گفتن. پس چرا اومده دوباره برشید صحبت کرده؟ میشم کوخ محسوب بگید اما پس تو تیلی میفهمید که هشم میخواسته که قدرت اعمالش رو نشون بده به قومش. یا تو اللهم نخلت گوییم که به ما بده، به ملتش بده سهمیه ملت ها رو، که اگر مردم دنیا آمدن به شما گفتن به اسرائیل لیستیمتم، شما لیستیم یا آکیپایر، لیستیم یعنی دزد و راهزن هستید، چی باشتم عرصات چی باید گوییم، سرزمین 7 ملت رو گرفتید، رژیم اشغالگر هستید. هم امام الله مثلا بهشون میگن کلا از شلقش برای خود، همون دنیا مال هشمه، اون ساختش، اون آفریدش، داد به اونه که دوست داشت، بل 7 ملت داد دیگه، نخواست اونو بده، ازشون گرفت داد به ما. right so that's why ما تورا رو از اول برشید شروع میکنیم که بدونیم دنیا مال هشمه. هشم میده تو everybody anybody he likes. وقتی ماره حکنانی و حخیتی و اموری و پریزی و ایگوسی و گیگارشی 7 ملت بود، تا وقتی که یوشع رفت اسرائیل بعد مشابهون مال ما شو جنگید، هشم داد به ما. که مفارشیم را بلاک سال پرسه میگه one second، اگه ما میخوایم اینو به عنوان پروف داشته باشیم برای اینکه کشور اسرائیل مال ماست، این میتونیم به چی میتونیم بگیم؟ گویی ما به ما میخندن، به ما چه این کی گفته حرف رو؟ نه به ما داده، چی به شما داده؟ پس چرا روش میگه این دلیلی که ما تورا رو از اینجا شروع کرده هشه میگه که کشور اسرائیل گیر ما بیاد. رب الله فرماید که بله گویی ما باورش نمیشه شخص میشه تورا چی نوشته، don't care تورا چی نوشته، but it depends how much we care. اگر من باور داشته باشم به این تورا، اگر من امونه داشته باشم، وقتا حرفم خیلی بهتر بزنه. right متاسفانه ما چی میگیم به دنیا؟ میگیم که تازه که داره دولت داره میگه تو بایبل نوشته. به قانونش گفتم یه سرزمین بیابون بود،
ما اومدیم ساختیمش. تل‌آویو چی بود 70-80 سال پیش؟ جنوب اسرائیل چی بود؟ شمال چی نبود، تو که زمین بی ارزش بود، ما ساختیمش. مثلا الان از خاکستر طلا درست کردیم. Come in. Hey. Hi, Rabbi. How are you? Oh, good. Nice to see you. Come in. We're having a class on the Parsha. So I switched to English. That's Have you had service already? Huh? Have you had service? yeah, already. Yeah, What time is service? 6 o'clock. 6. Yeah, Good to know now. yeah. How So are you? Good. Rabbi says that if a Jew is convinced with this reasoning, then he could convince other people. Right? The first thing before you want to tell somebody a fact. I'm going to say that first. Okay. Before you want to tell somebody a fact, you have to be convinced yourself. You know, وقتی که آدم بیاد بگه ما تکنولوژی ساختیم، این ساختیم، اون آوردیم، بارون آوردیم، آب درست کردیم، به ما چی؟ زمین مال تو نیست. نفر میگه آقا این زمین مال من بوده. چرا مال من بوده؟ هاشم به ما داده. هاشم دنیا رو آفریده، دنیا به من داده. اینو به ما داده. بعد خودش اعتقاد داشته باشه. اگه 100% بدون که این امته خیلی راحت تو یو ان بجنگی براش. من وقتی میبینم که طرف سفیر اسرائیل تو یو ان مثلا اون چقدر تو رو قبول داره، فقط این تکرار میاره بیرونی کلاه میذاره سرش، اینو میخونه میگه اسمال ماست. نه the compelling argument. چرا؟ خودش فکر تو رو 100% قبول داره، میگه هاشم تو رو به ما داده، مش امته. بس this is mine. It's fire. He knows 100% touch امت. هاشم این دنیا آفرید. هاشم دیساید کرد به کی برسه. بله تا اینا قبل از مشابه رو بیاد مال هفت ملت بود، مال ما نبود. تا وقتی هاشم نگفت مال ما نشد. وقتی به ما داد یهوشع که گرفت مال ما شد. That argument could win anyone's mind. So این پاسخ اول تورا، این یک برشید برای الوکیم، این به قول رمبن شورش امونا، این فاوندیشن ایمان ماست. یعنی ما باید ایمان داشته باشیم که خداوند دنیا را آفرید. Part of our claim to the land. اگه این دنیا همیشه بوده، پس چی میگه خدا آفرید، خدا به ما داده، خدا چیکار است؟ اونایی که قبول ندارن هاشم کریشن وجود داشته، میگن دنیا 100 میلیون ساله، میگن کدوم خدا اینو به تو؟ What are you talking about? So part of his argument میخوام این کشور مال ماست، بعد میگه اینو ساخت، دنیا رو ساخت که دادش به ما. اگه دنیا همیشه بوده، پس خدای خاطرش رو اینوالو نیست. اگر اونایی که میگن علم قدمون، دنیا قدیمیه، دنیا همیشه بوده، 100 میلیون سال، 200 میلیون سال همیشه بوده، هو کفر به ایقار، اون شخص داره کافر میشه به اصل دین ما. ولو تورا کلال و تورای وجود نداره، مثلا براش تورا وجود نداره. پس تورا از اینجا شروع میشه، چون هاشم دنیا رو آفرید و هاشم رئیس دنیا است، هر کاری بخواد دنیا بکنه میتونه انجام بده. خب بعضیا کوشش میکنن، ما دانشمندا رو دیدیم که گفتند دنیایی چند میلیون سال پیش بوده، یه نوری در آسمان هست که چند میلیون سال طول میکشه به ما برسه. اوکی، سو ما دیشب گفتیم تو کلاس تهیلیم که همیشه خداوند باید چیکار بکنه؟ باید که بالانس داره توی دنیا. اگر کاری بکنه که the compelling proof که there's no other way، همه خدا رو قبول میکنن و دیگه چویس ما خیلی ضعیف میشه، مجبوریم تو را هشتی باید یه جوری یه جا بگذاره برای یه سهاره که آدم گول بزنه که بگه شاید خدا خاطرش رو نیست این وال، شاید بوده. اگر همه ببینن که everything is about 4000 years old or less، دیگه خدا ساخته که ساخته دیگه، از خدا قبول کنیم. ولی خداوند جا گذاشته برای اشتباه کردن. تو اشتباه نکن، مزد بگیر. رایت؟ اگه اشتباه کردی از راه من خارج شدی. So first of all there's no proof که اینا 3 میلیون ساله 10 میلیون ساله اینا بهشون حدس میزنن. نماش حدسیه، فکر میکنن یه تیوری دارن که این حتما این زغاله 2 میلیون سال 2 میلیون ساله. First of all
خدا میتونه یه زغال درست کنه که شکل دومینوسات داشته باشه. همونجوری که آدم هاشون وقتی ساخت همون روز بچه دار شد. چطور بچه دار شد؟ بچه یه روزه. خودش یه روزش بود، 4 ساعتش بود بچه دار، بچه 2 ساعتش بود بچه دار شد. خداوند میتونه چیزایی رو he made them old. But it all depends که آدم چطوری بخواد به دنیا نگاه بکنه. کسی میخواد زیر خدا فرار کنه، اینو هشم رو قبول کردن. Your call has been خداوند رو قبول کردن بسیار یک it comes with a lot of responsibility. You have to keep the Torah, you have to follow Hashem, Hashem the creator. So خداوند همچه جای اشتباه میگذاره. there's a very famous راشی چند تا راشی جلوتر میگه که نگاه کنیم خداوند هر روز برشیت رو میگه هشم دید که امروز خوبه، کتاب خوبه، گفت خوبه. یه روز هشم نگفت که خوبه. چه روز دوم، right؟ میگه خداوند در روز اول آسمون و زمین رو درست کرد، right؟ زمین ویرانه بود، تاریک بود در دنیا. خداوند گفت من میخوام به غیر از آسمون و زمین اور باشه، روشنایی باشه. خداوند بین روشنایی و خداوند بین روشنایی و تاریکی رو فرق گذاشت، اینا سپریت کرد و تازه اونجا گفته و یر الوکیم کتاب و یبدل الوکیم بین اور بین خاشخ. روز دوم هشم میاد که بین آبها جدایی بگذاره، بین آب پایین و آب بالها، و میگه فقط به بالا گفت شمایم، اینا شب روز شد، صبح شد، یوم شنی. نمیگه توف. سوم دوبار میگه توف. چرا؟ آبها رو جمع کرد، خشکی درست کرد، رایت، و بعد چیزای زمینی رو، چوب، انواع درخت‌ها، انواع چمن‌ها، چیزای مزرعه رو درست کرد. دوبار میگه کتاب. فاین. روز چهارشنبه هشم رفت دوباره تو شامین، ستاره و ماه رو درست کرد، روز و شب رو جدا گذاشت. اونجا میگه کتاب روز خوبیه، very good, something good. یوم ربی. روز پنجشنبه برگشت روی زمین، حیوانات دریایی رو درست کرد، حیوانات زمین رو درست کرد، پرنده ها رو درست کرد، حیوان دریایی درست کرد. کتاب. هشم دستور داد که دنیا زیاد بشه، اینا به ماهیا گفت که بیشتر و بیشتر بشین. فاین. این روز پنجم. روز ششم چیکار کرد؟ بعد حیوانات زمین رو درست کرد. روز چهارم، روز پنجم حیوانات دریایی بود و پرندگان، ولی گاو و گوسفند و شیر و گرگ و ببر اینا نبود. روز ششم حیوانات زمینی حیوانات رو درست کرد و همچنین آدم هاریشون درست کرد. و میگه کتاب. باید به روز ششم قبل از اینکه آدم هاریشون دنیا بیاد میگه کتاب. بعد میگه خب آدم درست کنیم، آدم هم درست میکنه. یا شش روز شد، رایت؟ روز شنبه هم که روز منوخاست. حالا راشی میگه چرا روز دوشنبه توب نریم؟ روز شنبه دو بار داریم. روز دوشنبه توب اصلا توب نریم. باید خیلی ارزششون روز سه‌شنبه میگیرن چون دو بار گفته توب. سه‌شنبه روز خیلی خوبیه. مثلا سه‌شنبه میگن مثلا عروسی سیمون توبه تو سه‌شنبه. بعد رسما اشکالاتشون سه‌شنبه دوشنبه شب میگیرن یا سه‌شنبه صبح، سه‌شنبه بعد از ظهر میگن قبل سه‌شنبه باشه چون دو بار گفته توب. اوکی. سوال اینجاست که چرا دوشنبه نگفته؟ راشی یه دلیل میاره. دلیل میگه که به خاطر اینکه روز دوشنبه کار هشم کامل نبود. آب بالا آب پایین رو جدا کرد، رایت، ولی با آب پایین کارش تموم نکرد. روز شنبه کارو تموم کرد. چیکار کرد؟ اومد خشکی هم درست کرد. گفت اقیانوس جدا باشه، خشکی جداگونه باشه، کتاب. بعد گفت حالا خشکی که داریم مزرعه و چیزای درختی در میاد، گفت کتاب. کاری که کامل نشده توف نیست، رایت. وقتی خدا این کار رو کامل میکنه توبه. حالا داره کوشش که چرا هشم کارش تموم نکرد، چرا تو یه روز نکرد.
چون کاری داشت این کارا با یک فرمان همینجا درست میشد. اوکی حالا different comments why. So one of the commentators says besides راشی که میگه کار این هاشم کامل نبود خاطر توب نداریم another که چون خداوند اومد بین آبها خلوق گذاشت، قسمت کرد، تقسیم کرد، سپریت کرد. کار مخلوقت یعنی تقسیم کردن، آرگیو کردن، یعنی سپریت کردن. هاشم از مخلوقات خوشش نمیاد. بین آبا رو تقسیم کرد، خاطر همین نگفت کتاب. وقتی که دو دستگی میشه، دوتا میشن، چیز خوبی نیست. برای سه‌شنبه ما نمی‌بینیم که چیزی تقسیم کرده باشه. آبا رو جمع میکنه، یه جا خشکی رو میاره، ولی بین دو چیز سپریت نمیکنه. خاطر همین توبه مخلوقت حتی بین شماعی معارف خوب نیست. حتی که هاشم احتیاج داشت که آبا رو جدا بکنه، نه دیگه پر آب بود. بعد یه ذره آبا رو داشت شماعی، آبا رو داشت زمین. right پس مخلوقت is so bad. اشی وقت از مخلوقت، از دو دستگی بعدش میاد که وقتی مخلوقت وجود داره اسم توف نمیذاره روش. مخلوقت is not توف, is not good. مخلوقت یعنی دعوا. Very good, excellent. That was my next point. So the question is که خداوند روز اول اومد بین روشنایی و تاریکی رو جدایی کرد. ولی میگه که توف was توف. که دفارشی میاره که آدم باید بدونه که بین چی مخلوقت باید باشه right و بین چی چیزی مخلوقت is not good. بین روشنای تاریکی دو چیز ضد هم، چیزی که نوره، چیزی که خوبه the light we want to see it we want to have it darkness of course but و یبدل بعد جدایی بشه. مثل شبات و یک شنبه ما افضل میگیم، بین جمعه و شنبه هم قدوش میگیم، خوشحالیم. we are separating regularly یعنی شبات holiday. شبات رو جدا بشیم بعد برخواه بگیم there's a difference between something important and something not important. That's not a bad thing, it's a good thing. ولی آب the same kind چیه؟ ولی هاشم مجبور بود تقسیم کنه که دنیا رو آدم باید بدونه که shalom is the most important thing in the world. آدم باید you have to make peace. آدم باید تا میتونه شالوم بیاره. ولی با چه پرایسی؟ آیا یه چیز با ارزش داره کامپرومایز میکنه؟ آیا truth رو right کامپرومایز میکنه یا truth رو کامپرومایز نمیکنه؟ خیلی مهمه. آدم نمیتونه خاطر شالوم چون خواهد پیس درست بکنه. این پاسخ هست در میشله میگه امت به شالوم اهاو، truth و پیس رو دوست داشته باشید. امت و شالوم دو چیز مختلفه، متضاد هم دیگه هستن. شالوم یعنی you have to make peace even though it doesn't make sense, right? That's called peace. اگر هم چیز بررف مراد آدم هست که دیگه پیس میخواد بکنه. امت یعنی you have to put your foot down, say no, this is not true, I'm not going to do it. خیلی آدم تو زندگیش میتونه امت باشه، میتونه شالوم داشته باشه. ولی اگر شالوم میاد امت رو کامپرومایز بکنه هاشم تو میگه امت به شالوم اهاب. اول امت باید باشه بعد شالوم اهاب. Once you are in emet category you have to make peace. Don't worry about that. بالا پایین میگذره. Make peace with it. But you cannot compromise. شالوم نمیتونه اول بده قبل از امت. که یه چیزی امت دین ما این میگه، هاشم میگه، تورا این میگه I'm not going to compromise it. It's going to be there all the time, all the way. Even with the, of course, it won't be peace. Not being making peace. I get the image to compromise. It's making very cruel. Image to sari. That's why there is a image sari. All right. You're more than welcome to join if you like. Yeah, I'm gonna go see my daughter. But where were you? Which part are you reading? Bereshit, beginning. Yeah. Beginning of the beginning. Are we on the beginning? Yeah, this Shabbat is Bereshit.
I know we did, yeah. Yeah, So that's creation? Yes. correct. Yeah. Yeah. So, You're welcome to join it. Yeah, for a little bit, because I'm gonna go see Okay. my end. fine. So I was saying that emet is important, shalom is important, but when they are against each other, which one wins? Emet should win. Hashem says, Pasuk says, emet shalom abu. First, we cannot compromise our values because I want to make peace. You know, obviously, peace is the most important in the world. You know, the last bracha in Shemone Esrei in Lachash we say, Baruch Ata Hashem, How do you bring it up? Hamavarech et Amo Yisrael b'Shalom. But what's the cost of shalom? What is it going to cost you? That's important. It doesn't mean you can compromise everything. I'm not talking about the politics. I'm talking about life. I'm talking about our values, our mitzvot, our Torah, our fundamentals. We cannot compromise because I want to make peace with other people. How can you compromise? You know, we have to be in peace, but I would love to be in peace with everybody, but I can't compromise what I believe in. If that's what the Torah says that Hashem wants, I'm going to go all the way. Which means I have to fight first to make the emet, and then I'm going to fight to make peace. So that's why when Hashem was separated between Or and Choshech, light and darkness, it's okay, it's tov, it's great, I'm fine. There has to be a separation. But between water and water, Hashem was very upset. He said, I'm not going to say tov right now, because separation, machloket, lack of shalom is not good. There's an interesting word I heard today from my Rabbi. That's when emet prevailed, because you have to separate it. You have to separate darkness from That's where you compromise shalom to make the emet. Right? You know, we said I have to make separation because I have to keep the or and keep the light separate from the darkness. I'm talking about the Shemayim. The second one. What do you mean? So that's where emet prevailed. The shalom was being separated because he's separated. The waters. Right. There's no more peace between them, but the emet is there because he had to do it. Right. Is Okay. that what you mean? Hashem had to separate between the two, but he's upset that he has to do it. You know, nothing to do with emet. There's nothing. It's not between good and bad. It's between good and good, right? It's between water and water. You know, sometimes you have to do it, but he's upset. I'm not going to call it tov good because I'm separating. That's a shalom that it was supposed to be shalom between all the water. And some water is going to be upset. They're going to be down here. Some water are going to be very happy, going to up there next to me, right? Gemara says that the reason that we pour water on Mizbeach and during Sukkot is to make the lower water happy. Because the lower water went to Hashem, what wrong did I do? That I should be down here. My friend should be up there. So Hashem said, okay, I make mitzvah with you. You because you are lower, I make you mitzvah. You know, you're going to be poured on the mizbeach. Those water are not going to be poured on the mizbeach. Also, the salt comes from the water. It's going to be on the mizbeach all the time. You know, they made peace with it. So Hashem rewarded them. But because, you know, again, over there was no emet to be compromised, Hashem was upset. It was something emet, like or and choshech. It's tough, it's okay. But if there's nothing holy about it, why should I do it? You know, Hashem is upset to make a machlok, but he had to do it. So yeah, he apologized in a way. He didn't say tov. So today, I'm not talking about politics. I'm talking about life. So something interesting I heard today. It says that when Hashem created the world on the third day, he said, "I want the land, the earth, to give out grass, and I want it to be a seed that we're going to turn into trees of fruit, which make fruit according to their kind, and the seed of each fruit should be inside the fruit." And it was so.
So it's very hard to understand this midrash that Rashi brings down, but it says that Hashem wanted that the tree to be edible and the fruit to be edible. But the trees did not listen. What happened? When later on you see when the trees came out, they came out non-edible trees, but they only make edible fruits. So Hashem wanted the tree to be edible. We could take part of the tree and eat. I said, wow, delicious, you're eating. And the fruit to be edible, right? But nowadays you cannot take a piece of wood from the tree, right? Have a good day. So, and it says that Hashem cursed the tree at the right time. When was the right time? When Adam ate from the fruit, he cursed the land and the trees. What wrong did the tree do, right? If Adam is eating, what's the tree? The tree had done something wrong before, but she didn't want to punish the tree too early because Adam would lose out. So Torah says, I want the trees to come out of the ground. The trees should be edible. Esperi, the tree should be like fruit, edible tree with edible fruit. But trees didn't listen. It's very hard to understand. Any trees didn't listen. How can? What choice do they have? Whatever that means. So Hashem got upset. Why aren't you edible? So I'm going to curse you and I'm going to curse the Adam Harishon. So my Rabbi Shalita said that, what does that mean? What was Hashem's point and what was the tree's point? Hashem said, you're going to be something very productive. You're going to give up from yourself. People come eat you. The branches, the wood is going to be edible, and you're going to have fruits, which also people are going to come and get benefit from it. So Hashem wanted the tree to be productive and the fruit to be productive. What did the tree say? He said, we don't mind having fruits or edible, but us to give up from ourselves, we don't want it. That's too much. That's too hard. Hashem cursed them. What's the point? Rabbi said the point is Hashem doesn't. Sometimes things are hard for us. We don't want to do it. We give it up. I would do things as long as I don't have to give up from myself. For myself, my comfort, my likes, my life, I don't want to give up. Hashem says, no, I said the tree should be edible too. Not only the fruits. I don't mind my kids do mitzvah. I don't mind other people do mitzvah. But I said myself should do mitzvah. I should go hard. I should keep my eyes clean. I should keep my mouth clean. I should keep Shabbat. It's too hard. I shouldn't steal. I should be honest. I should be respectful. It's too hard for me. I don't want to do it. Right? I don't want to. It's okay. My fruits, let them all be edible. Fine. But myself, I should be edible too. People should benefit from me. When it's too hard for me, I have to give up part of myself. How would a tree be edible? You eat part of the tree, right? Trees didn't want to do it. They said, we don't mind if we produce things that are going to be edible, but ourselves, Hashem's intention was not only the fruit yourself, right? It's a very beautiful point. A person should give up from himself. That's what Hashem wants us to do, to go against our likes, our comfort, our world of fantasy that we make for ourselves. This is the right way of doing it. I want to do it because I like to do it like this. And then Hashem says, no, I want you to be against your like. And if you see in the whole Bereshit, that's the whole theme. Going against what you think is good, and what you're comfortable with, what you are accustomed with. Abraham Avinu, living in a land for 75 years, he has to live. He has a child for 37 years, he has to kill. He has to give up everything. In Nisayon, the test was to give up something from yourself, to go against your comfort. Abraham, Yitzchak, Yaakov, Moshe, everyone, the whole Bnei Israel, it's a test. You have to be edible yourself. You have to work on yourself. I have to give up from myself. I can't just be, okay, I don't mind other people doing it. I help you. I help other people. For myself,
I don't want to do. That was Hashem's point. You have to be expert. You should be edible yourself. So این روز سوم بود. روز چهارم ما در مورد ستارگان صحبت میکنیم. Right? We go back to the shaman. تو میگه که خداوند 2 منبع نور بسیار بزرگ رو درست کرد. بعد میگه یکیش بزرگ یکیش کوچیک بود. بزرگش گذاشت برای روز، کوچیکش گذاشت برای شب. تفکرشون بزرگ بود. پس یکی بزرگ کوچیک. راشی این زن میدونست که اول کار قرار بود که ماه و خورشید یه اندازه باشن. ولی ماه حسودی کرد به خورشید، گفت که میشه 2 پارچه با هم زندگی بکنن. یک باید بزرگ، یک باید کوچیک‌تر باشه. شما اوکی you're right، تو کوچیک‌تر میشی. خورشید going to be the strong one, going to be the weak one. right؟ ولی خاطر که ناراحت شد گفت که حالا یه ذره ستاره بهت میدن. خاطر این ماها با ستاره میاد بیرون. لافیس دعتا to make the moon feel good. نور اولی که روز اول داد با این نور دوم چه فرقی؟ اون یه نور خیلی الهی بود. بله. اورهمقیف میگن تو سوکا اورهمقیف میاد، یه نوری میاد که دنیا رو میگیره. اون راشی میاره که اون نوره رو هاشم دید که اگر باشه در دنیا رشایان هیچ تو استفاده میکنن، که قایمش میکنن برای علم حبا، برای صدیق. نور رو چکار کنیم؟ بعد میذاریم هم خورشید و ستاره نور بدن. I'm not going to use my own or. و هی or که گفت که اون or is too much powerful. رشایان going to abuse it. So I'm going to keep it for صدیقیم علم حبا. So this is a very very famous דבר تورا. روی این فرست آمین دیدم جلسی چقدر بده که نتونه نفر رو تحمل کنه، مثل خودش بزرگ بشه، خودش لوز میکنه. در تو میگن که ما وقتی بچه دنیا میاد میگیم زهقاتون گادولیه، این بچه انشالله بزرگ بشه یا الوکی گدله اینو خدا بزرگش کنه. هم بیسکراب میگه این از این پاسخه میاد. زهقاتون این بچه مثل ماه الان چرا مثل خورشید بشه. right خب obviously simple understanding اینه که الان وقتی که نفر بچه است قاطان همش خواهد بگیره، همش خواهد استفاده بکنه. به من بدید پدر مادر تکر بچه‌شو میکنن تا بزرگ بشه، ولی وقتی بعد گادول بشی right فکر کنی نباشی بعد به دیگران بدی. از کجا؟ از مثل تورا ماه گیرنده است، نورش از کجا میگیره؟ از خورشید میگیره. right ما میگیم بچه درست ماه الان منبع از خودش نداره، it's only reflecting یعنی getting from other people passing down. تو که میخوای خودت تولید کنی، که میخوای به دیگران خیر برسونی، right که میخوای منبع بشی، میخوای قاطون گادولیه، تو چرا بزرگی بشی؟ تو نمیخوای اون منبع نور کوچیکه باشی، مثل ما نمیخوای تو ماه باشی تا آخر عمرت. الان of course قاطون یعنی کوچیکه، بچه دنیا اومده نفری نیرویی که بخواد به مردم کمک کنه. but we are hoping right هم تو زندگیش باید به خورشید برسه، نه به همش ماه بمونه. بعضی میخوان always getting benefit. How can you help me? How can I get benefit from you? How can I get from the they looking around to see what's the most benefit I can get from any community, any shul, any person, any friend. But when it comes to giving back, to giving benefit, I don't know, no, it's not going to happen. چرا؟ چون متاسفم چه قاطون موندن، همیشه کوچیک موندن، چرا مقصدشون قاطون نشد، خورشید نشده، چرا خواستن تولید کنن برای دیگران، همیشه گیرنده بودن، نه باید دهنده برسه. That's the point of روز چهارم. بریم سر یک of details. راشی خیلی جالبه که میگه که خداوند وقتی برکت میکرد به بعضی برکت میکرد، بعضی برکت نمیکرد. مثلا ماهیا برکت کرد ولی به حیوانات برکت نکرد. چرا؟ حیوانات وحشی برکت نکرد، به ماهیا کرد چون که ماهیا خیلی احتیاج به برکت داره، چون مردم خیلی چیز میکنن، فیشینگ میکنن، ماهی کم میاد، به خاطر که آنلیمیتد باشه کم نشن.
ولی چون میدونست که از بین حیوانات مار خواهد بود، مار بعد نفرینش کنم، گفت نمیخوام اول برخاش کنم. right؟ یعنی همیشه خداوند آینده نگری میکرد، گفت که what I'm gonna give the power to, if I give blessing to this category I'm gonna take it away later on, I'm gonna wait. right؟ وقتی شنیدین وقتی خواست حیوانات به درختان میداد I can't curse it right now، چون این نفری باید بنفیت بگیری ازش. موقعیت سنجی چقدر مهمه، چقدر تو چشم دقت کرد کی رو کی برکت کنه، کی رو کی نفرین میکنه with the right time. right؟ موقعیت سنجی خیلی مهمه. روز ششم تو میگه که خداوند تمام حیوانات هم آفرید، حیوانات اهلی، right؟ و برکتشون کرد. میگه و یا الوکیم کتاب، هشم دید که خیلی خوبه و بعد میگه میخوام آدم درست کنیم. آدم درست کرد و ایبرا الوکیم تا آدم، خداوند آدم آفرید به شکل خودش، به سلم الوکیم، ایمیج خداوند بود، برکت کرد. ولی ما نمی‌بینیم بعد از این که ولی کابالا به سلم الوکیم یه جور دیگه میگه که ولی نمیگه که به آدم نمیگه تو برکتش کرد، ولی نگفت که تو هستی. و یه الوکی باید گوش آسا بین تو و بعد گفت که همه کاری که کردم it's great، خیلی خوبه. روز ششم مفاشیم میپرسن که چرا نگفت تو؟ یعنی ما روز ششم هم میبینیم یه بین تو و it's very very good. تو روز پنجم میگه دید خداوند چی درست کرده، کتاب. روز ششم روی فقط حیوان درست کردن گفت تو، روی آدم درست کردن نگفت تو، برکتشون کردن نگفت تو. چرا نگفت تو؟ فراد خان آدم چیز بدیه؟ میدونست که آدم خطا میکنه. مفاشی میفرمایند به خاطر اینکه هر حیوانی که در دنیا ساخته شد توف بود. چرا توف بود؟ چون this is exactly what I wanted. ماهی، خزنده، پرنده، حیوانات what are they going to do؟ درختان everything is exactly what I want. آدمیزاد وقتی دنیا میاد توف نیست، وقتی میمیره باید توف باشه. یعنی everything is in a potential. تو میخوای چیکار بشی؟ میخوای توف بشی؟ میخوای توف بشی. هشم تو آدمو توف درست بکنه. right؟ ما برای خداوند یه اکسترایت رو علم یعنی چی؟ علم is everything covered. right؟ everything is covered. یعنی آدم هزاران پتانسیل تو زندگیش داره. آدم دنیا که میاد 100,000 پتانسیل بهش داده. what you gotta do with it؟ آیا تو توف میشی یا توف نمیشی؟ it's something you have to choose, you have to work for. you're hoping آخر کار توف باشی. وقتی دنیا میریم he did good, he was good, he became good. ولی هیچ کس از اول دنیا بعد تولد توف نمیتونه باشه. right؟ بعضی هم میتونن آدم خونریز بشن، آدم کش بشن، جنایتکار بشن، آدم سازنده خوب و دنیا خدمت بکنن. what you do is up to us. right؟ پس این وقتا شما یه گاو میبینید this is what you wanted. چیکار میتونه بکنه؟ نه پس میده، نه عقب میره، نه راست، نه چپ. exactly what you want. good, you're exactly what I wanted. چون شیر میبینید حیوانی رو میکشه، میگه exactly what I wanted. یه فیل گنده است، میگه I want you to be like this. ماهی سری شنا میکنه، من برای چی ساختم؟ هر کسی هر حیوانی هر کاری میکنه، میگه exactly. یه درخت میبینید میگه exactly توف. this is good, I want to be like this. آدم شورش نمیتونه میگه توف. نمیتونی دو تو این چند سال زندگیت what do you with your life؟ اگر accomplish کردی موقع توف خواهیم شد، اگر نه right اصلا شالوم متاسفانه توف بودن رو از بین رفتیم. یه میدراش خیلی جالب است که میگه خداوند تمام دنیا رو دید و هینه توف معود.
دفعه قبلی فقط میگه و یا الوکیم کی توب، هاشم دید که خوبه، هاشم دید که خوبه، هاشم دید که خوبه. ولی وقتی 6 روز داشت تموم میشد گفت وهینه الان، اینو به فارسی معنی میکنن اینک، پاسخ سیوم، پاسخ 31 فصل اول رو نگاه بکنید. و الوکیم کاشر آسا و هاشم نگاه کرد به تمام چیزی درست کرده، وهینه توب מאוד، و گفت اوه this is a good thing. So چرا گفته اینه تو بود؟ میدراش میگه این چیزی میدراش، این نمیدراش سخت دارم فهمیدنش. میدراش میگه که به خاطر که خداوند چند بار دنیا رو ساخت خرابش کرد، ساخت خرابش کرد، تا به این دنیا که رسید گفت پرفکت، اینو میخوام نگه دارم. میدراش ازش میگه که این این خوبه، این بقیه دنیا ساخته بودم I wasn't happy with it, right? So you know misleading میدراش یعنی چی؟ خداوند دنیا ساخت خوشش نیامد. is that possible خداوند این چیزی درست بکنه که ریگرت کنه؟ so مفاشی میگن که هر چیزی که در تورا گفته مخصوص برشید is a lesson for us, right? It's a lesson of life. هاشم میخواد چیزی ما یاد بده. روز اول اینجوری، روز دوم اینجوری. چرا هاشم اومده به ما اشاره کرده من چیزی ساختم ولی اشتباه در اومد، بد در اومد، خراب کردم؟ نگفتم میخواد یه ساختمون بسازه، یه نقشه‌اش رو بکنه، نقشه خوبی استفاده میکنه. God forbid هاشم کارا نمیکنه. هاشم پرپسلی داره دنیا رو میسازه و خراب میکنه. چه چیزی رو یاد بده؟ چی یاد میده؟ یاد میده که اگر من که خداوند هستم یه چیزی رو میسازم خراب میکنم دوباره میسازم، تو که آدم میساز هستی 100 البته یه چیزی ساختی خوب در اومد خرابش کن دوباره بساز. Why do you despair? Why do you get depressed? The thing that we do, we go wrong. We are wrong. Doesn't come out the same outcome I wanted. What are you going to do? تموم شد رفت. هاشم می‌خواستی موفق آمیز نبود. I'm not going to do it anymore. Hashem says, I've gone through the same experience. I've done things that the plan didn't work out. If it didn't work out, you also could do and not work out. So I'm saying this because که آدم خیلی وقتا you know so you can fix it, so it's okay. اینو بهتون گفتم قبلا رب نوح واینبرگ که اش رو درست کرد، اش خیلی ساکسسفوله، اپاداون داره ولی 100 تا 150 تا لوکیشن داشته باشن تو دنیا، تو اسرائیل، تو آمریکا، خیلی کمپس دارن، تو اروپا، ساوت امریکا، all over international multinational organization. این ارگانیزیشن 12مش بود که درست کرد. یعنی 11 تا کنیسا ارگانیزیشن درست کرد then succeed best نشد. This event that program that hey از این شهر به اون شهر که they work out. هر ایده که میذاشت they work out. How could you go that for me? رب خواهد گفت که I can do something new. 8 یه نفر توی حسبتش گفت، توی از راه رفته بود تو ختمش گفت که رب نوح for first 7 years of 6 years he was not doing good, he was not successful. هر کاری کرد بعد در میومد دوباره میرفت یه نقشه جدید درست میکرد. هاشم میگه اگر من کردم I didn't need to do this. هاشم یه پوینت یاد میده, right? There are things in life that don't go right. Don't give up. بقول هاشم نخمول another try, another time. Do one more time. But this one didn't work out. Next time will work out. Hashim had to try a couple of times. روز هفتم که ما میدونیم در مورد روز شباته، right? فهمیدید که خداوند دنیا رو شمای وارث رو تمام کرد.
میگه هشم دنیا رو آفرید کامل کرد و خیلی لوکی مشوی خداوند در روز هفتم تموم کرد ملخت و کارش رو. خداوند روز شبات کاری کرد کاری نکرد. کی خدا کارش رو تموم کرد؟ جمعه یا شنبه؟ پس میگه روز شبات کارش تموم کرد. ولی نمیگه بهش بده بشه، میگه روز هشتم شما استاپ کرد، هیچ کاری نکرده بود. So which way is it؟ توی پس روزش میگه روز هفتم تموم کرد، هفتم استراحت کرد. شبات که شد خدا کاری کرد کاری نکرد. تموم کردم. آخه من امروز کارم تموم کردم. یعنی چی؟ یعنی کار امروز کردم. right؟ اصلا 12 و 1 ثانیه، الان مثلا 6 بعد از ظهر و 1 ثانیه خدا داشت هنوز یه کاری انجام میداد، یه کارش تموم بود. اگر داشت کاری انجام میداد پس دیگه ویش بود، اون استاپ کردی استراحت کرد، چون یه کاری کردی. right؟ اگر کاری نکردی پس میگه تموم کردی امروز، بعد جمعه تموم کرد، شب استراحت کرد. راشید دو تا نظریه میاره. میگه که طبق نظر اول که اف کورس خدا هیچ کاری نکرد روز شبات، ولی چون که تا دقیقاً 6 o'clock یا 12 o'clock شرعی داشت 3 ثانیه آخر دنیا رو درست میکرد، تو چش مردم که شباته. اصلا میگه نه شبات نیست، 1 ثانیه که شبات میشه. من میتونم دقیقاً میدم که مثلا این نخ مو بین شب و جمعه رو فاصله بزنم. شما بلد نیستید، شما 20 دقیقه زودتر شبات قبول کنید، چون you don't know exactly when Shabbat begins. I know when Shabbat begins. That's one opinion. The second opinion, the beautiful opinion. No, Hashem had to create something on Shabbat. What was that? Hashem saw the world is missing one ingredient. One thing is missing in the world. یک شنبه اومد، دو شنبه اومد، سه شنبه اومد، چهار شنبه، پنج شنبه اومد. One thing is missing. What is missing? منوخا، آرامش. I didn't create that. با شبات بخوام آرامش درست بکنم. با شبات بات منوخا. شبات که اومد منوخا آرامش هم باش اومد. نه کارم تموم شد. right؟ یعنی تمام 6 روز آدم داره میجوشه میاره میبره، آرامش نداره. هاشم روز شبات برای چی درست کرده؟ حقیقتش تو مقدسش کرده. right؟ مقدسش میگه مقدسش کرده که باش کار نکنی، اصلا فکر کارت نکنی. هاشم براخای بد داده، روز جمعه 2 برابر مان میداد که شبات بخوری. هاشم گفت all the blessings you need before and after. You don't need to do anything. شبات is منوخا. منوخا یعنی چی؟ از نوح. right؟ از نوح میاد، یعنی you have to relax mentally, physically, emotionally. شبات is a take it off. اگر آدم شبات بشه هنوزم فکر هفته مشتریاش، قرض قوزش، دعواش، این اون شبات نیست. هاشم had to create something on Shabbat. درسته میگه وای خلبای ماشی روز شبات کارش تموم کرد. Yeah, I'm doing something. What are you doing هاشم? I'm making منوخا today. بزرگترین گیفتی که هاشم به ما داده آدم منوخا داشته باشه. right؟ و این منوخا با شبات میاد. آدم باید شبات روز منوخا بکنه، بعد نگه باش بخوابه. But you have to enjoy, you have to relax on Shabbat, you have to have a peace of mind. You have to use Shabbat to give you peace of mind. It's very, very important. اگر این نفر تو خونش منوخا نیست، آرامش نداره. We all have worries, we all have problems, we all have, all week on our head. شبات که میشه آدم با زنش دعوا میکنه، با بچه‌ش دعوا میکنه، با مهمونش نمیسازه. بس پیش میشه، دیروز میشه، اعصابش داغونه. So Shabbat is not complete. That's not Shabbat. Obviously, ما یه شبات داریم که دست برق نزن، دست این نزن. That's one side of Shabbat. But another side is just منوخا. You have to relax. اموناتو به هاشم exercise کن. Hashem will take care of it. I was reading many stories که خخامیم بزرگان دینمون تو هولوکاست شبات که میشد شبات day of منوخا. You can't worry about what Hitler is going to do. شبات روز منوخا است. اینقدر مثلا فوکس کنن مغزشون، شبات رو منوخا میکردن. I just read
تو اسرائیل یه ربی شترنباخ یه راب خیلی بزرگی هست، پیر هم هست، انگلیسی هم حرف میزنه. خلموت داشته به مردم میگفته که آدم سیمخت تورا که میشه تو اسرائیل سیمخت روز شبات بره مثلا کوچین مارک نشان این طرف راه قادش داره حدید اینا یوشو در مورد سیمخت تورا روز شبات صحبت میکنه. اگه مسکر باشه، اگر دارن آدم میکشن بعد چیکار باید بکنی شبات؟ obviously اگر اطفال باید فرار کنی و بکشیشون. But if he heard that there is a massacre going on, شبات چیه؟ میفرست سیمخت تورا چی میشه؟ Right? You are telling people شبات سیمخت تورا. اگر there's obvious danger around you, you have to evacuate, you have to use your gun. That's a mitzvah. آدم یوم منوخاش چی میشه؟ شبات یوم منوخا. You have to be very strong. But you have to really work on yourself to implement منوخا روز شباتمون. بعد دارم میفرماید دور برمیگرده یه خورده در مورد آفرینش خداوند یه لیست میده من چیکار کردم، بعد میگه چطور شد. تاریخچه رو دوباره تکرار میکنه، میگه که وقتی خدا دنیا رو آفرید، زمین که آفرید، هیچ نوع سبزیجات و درختی نبود هنوز. چرا؟ چون خدا هنوز بارون نداده بود. خب چرا بارون نداده بود؟ و بارون بیاد که سبز بشن. این زیر زمین بودن، پتانسیل بود، تمام اینا بذرا بودن اوردی، درخت‌ها بارون می‌خواستیم. چون آدمی نیست که زمین کار بکنه. راشی می‌فرماید که خب آدم نباشه، بارون بیاد زمین رو حساب کنه، آدم می‌سازی تا فردا. اینو سه شنبه چهارشنبه درست کنی، جمعه بعد از آدم میاد درخت‌ها در اون چمن‌ها سبز، اوکی. تو چرا وایسید آدم بیاد بعد بارون بیاد؟ الان نمی‌تونی دو روز زودتر بارون بیاری، چرا وایسون بارون تا روز آخر؟ سزرانشی چون آدمی در دنیا وجود نداره که زمین کار بکنه و این مکیب تو وطن شلگشمی بونه اپریشیت که چقدر بارون خوبه. right؟ یعنی اگر بارون همیشه everything ready to go، آدم روشون میمد تو میگفت چقدر خوب بارون که ببین چمنو که هست، میوه هم که درخت است، پرفکت. would you appreciate که بارون احتیاج بوده؟ هاشم جور ساخته؟ نه، everything is ready to go. شما آدم یه داشت تاریخ عالم وقتی که آدم هرشان اومد و دید که چقدر بارون برای دنیا مفیده، احتیاجه، گفت چرا اینجا نیست؟ گفت بارون نیست، بارون نیومده. گفت پلیز چیکار تفیلا خوندن؟ بارون اومد و سمخو ילדים و سمخو هیلانوت و دشایم و درخت‌ها و سبزها رویده شدن. مهران پراگ می‌فرماید یه پوینت خیلی دو تا پوینت خیلی مهم یاد می‌گیریم. می‌دونید چیه؟ خداوند خوبی نکرد تا اول طرف آدمیزاد اپریشیت کنه به خوبی. دو تا مایندست وجود داره در دنیا. You could call it liberal or Republican. نه making a joke. بعضی فکر می‌کنن که همه خوبه همه بکنی. whether you appreciate or not, do the kindness, do the favor. تو خوبی تو بکن. گوره میفهمم از چه چی می‌بینیم هاشم گفت no favors unless the guy appreciates. من کار بکنم طرف نه appreciate بکنه. What's the point? I'm not going to do any favors. دنیا رو ساختم ولی بارون نمیاد، سبزا نمیاد تو بارون بیاد. بارون نمیاد تا که طرف بیاد ببینه چرا چی نیست من بخورم چیکار کنم؟ بارون میخوام. بارون هاشم پلیز بارون بده. من رفرا میفرماید 400 سال پیش که بزرگترین ربانی اروپا بوده. You see from here, do not do favors to people who do not appreciate it. They have to ask for it. They have to realize they're doing a favor. Then obviously doing a favor is a very big mitzvah. But someone does not appreciate, there's no point to do a favor because favors goes unnoticed. And then what did you accomplish? I want to, the favor is to make closeness, right? I want to do a mitzvah. خب طرف خوشحال بشه، طرف به من بهتر شد. اگه طرف اینو اپریشیت نمیکنه there's no point to do a mitzvah. So there's no free favors according to Maharal. Hashem waited آدمشون بیاد ریالایز کنه
حکارت تو. You have to realize the goodness. اگه طرف appreciate نمیکنه، realize نمیکنه، recognize نمیکنه، که تا برش favor میکنه، what am I doing this for? And the guy even doesn't learn anything because to him it's not a favor. Maybe it's an obligation, maybe you have to do it, you owe it to me. اگر یه نفر یه پدری صبح شب کار کنه، عرق میریزه، right؟ همیشه تو خونه حاضره. زن و بچه‌ش میگن thank you. No, of course. غذا بود، بشقاب بود، قاشق چنگال بود، everything was ready. هر وقت که زن و بچه‌ش من خونه everything ready. کی اپریشیت میکنن؟ نیست. چرا نیست؟ چون پدر نتونسته بخره یا نخریده. اوه، دفعه که خریدی thank you so much. Now there is a lag, there is someone to appreciate. Everything is ready. یه زنی هر روز غذا درست کرده، شوهر میاد ریدی میخوره. امروز زحمت کشی غذا درست کردی، وقت گذاشتی، شستی، آب کشیدی. So he never when he's gonna appreciate شب غذا گرش نیاد. وای شیشو زحمت میکشی، من نگفتم thank you. الان دارم میفهمم که چه زحمت کشید. Everything in life, everything keeps coming. People forget. But unfortunately, that's why a lot of hard feelings come because there was no appreciation for people that contribute. It becomes a regularity. By default داره میاد. Very very bad appreciation نباشه. So since که و این مکی به طوفان گشامیم چون کسی نیست خوبی بارون رو بفهمه، اشکال بارون نمیدم تا اول نفر بیاد التماس کنه. That's point number 1 من point number 2 که خب گفت که کی بارون میفرستم وقتی که براش دعا بکنه. right هیتپلل علیهم بیارد باید تفیلا خوند تا بارون اومد. خیلی وقتا خداوند خوبی‌ها رو گذاشته، بارون رو گذاشته، پتانسیل هست، we don't get it. We know it's good for us, we don't appreciate it, we don't get it. Why we don't get it? Because we don't pray for it. هشم خواست که آدم براش دعا کنه. چقدر تفیلا خوندن مهمه. آدم میتونه خیلی چیزا براش ready to come to be in his hands, but doesn't pray for it. You miss out. This is the power of tefillah. So appreciation, right? و praying for. I want to skip between almost 6 ساعت شده. دارم آخر که نه یه خورده جلوتر وقتی که again آدم هالیشون خوا so میبرداد بخورن و the rest is history. هشم اومد به زنه گفت اول به شوهره گفت که چرا خوردی؟ شوهره گفت که زنی که بهم دادی گفت بخور من خوردم. right سوالش میگه کان کافر به تو وایسی دوباره گفت به خوبی هشم. من زن دادم که خوشحال باشی که کمکت کنه. تو میگی چیزی که بهم دادیه یعنی تقصیر خودت هشم. right بعد میگن God made one mistake gave the wife so that was wrong. آدم که بلین کرد هشم ولی خب به زن گفت که تو چرا؟ گفت نخواش گفته. نخواش چون گفتی میکشمت، حالت جا میارم، بدبختت میکنم. نخواش بود چرا؟ کسی که این نفر آبون کار میکنه من میگم چرا؟ مسید کسی که از خدا ازش دور کرده سوال نهاره، میراث جریمه‌اش میکنه هشم. اوکی. بعد جریمه‌اش چی بود؟ جریمه زن چی بود؟ جریمه مرد چی بود؟ به زن گفت که حاملگی سخت خواهد بود، هریانه و زایمانت، بزرگ کردن بچه، there are a lot of problems. به مرد چی گفت you have to work very hard. زمین نفرین باشه، چیز بعد زمین در بیاد. بذار دفعه خودت خلیخه با اشک پیشونی بعد تا آخر عمرت زحمت making money it won't be easy. You have to sweat. You have to work hard. این چرا رفتی به اون میوه خوردن داشت؟ تو این نفر میوه خورده بعد حاملگی سخت بشه، غذا خوردن سخت بشه، نتونی بخوری، یعنی گلو در میگیره. چرا شکمش درد میگیره؟ چرا بچه بزرگ کردن بعد در میگیره؟ چرا کار کردن زمین بعد برای سخت بشه؟ چرا ربطی داره؟ right so ما همیشه میدونیم در تورا میدا کنگه میداست، یعنی میجر فور میجر. خداوند
هر جریمه که میکنه با آبونه باید دقیقا توی ترازو باشه، باید هم کف باشه. باید میجر فور میجریه. و میرز میفرماید، من شاید 2 سال پیش بهتون شیر کردم، میگه که آدم هریشون با خوردن این درخت چیکار کرد؟ یه آبون خیلی بزرگ کرد. آبونش بود که به قتل قاتل شد. چرا قاتل شد؟ چون مرگ به دنیا آورد. اگر نخورده بود در دنیا زندگی ابدی بود، یعنی هیچ کس نمی‌مرد. چون اون خورد تشکر خواهی مرد. آدم هریشون باعث مرگ همه دنیا شد. کسی که قتل میکنه یا باعث مرگ دیگران میشه، what is his problem? His problem is that he does not appreciate life. زندگی براش مهم نیست. مردی من مردی، من مرد. He doesn't appreciate the life. Right? It's very important. To دین ما life is the most important thing. We are very pro-life people. تو are very pro-life. درسته جریمه مرگ داریم. Because for him the life is not worth it anymore. But in our life, in our Torah, we are very pro-life. Hashem was so angry. Why you cause death to the world? That means you don't appreciate life. Life حتی مهم نیست. این کار میکنم که life to be very costly for you. خواهی زنده بمونی باید غذا بخوری. خواهی غذا باید کار کنی. وقتی میکش تو فهمی چقدر زندگی مهم بود و تو سری گیواب کردی. Now making living is hard. That's میدا کنگی. That's tit for tat. زن میوه رو خوردی، آبون کردی. این چه آبونی چی بود؟ مرگ دنیا آوردی. حالا برای زندگی باید خوب زحمت بکشی. حاملگی سخت خواهد بود. بچه رو به زندگی به زنده کردن life giving birth is going to be hard for you. Raising it is going to be for you. All because you don't appreciate life. You don't appreciate life, you have to suffer for life. So the point is که تو دین ما life is very important. زندگی برای هشم خیلی مهمه. تو الحلال چی میخونیم؟ میگیم یاغار بنی هشم هم افتال خسیداب. بسیار گرانه، بسیار سنگینه برای خداوند، در چشم خداوند مرگ خسیدیمش. یه آدم صدیقی میمیره خیلی برشون سنگین، چون شما نمیخواد کسی بمیره، نمیخواد صدیقاش بمیره، خب زنده باشن. نه تو اون داد میگه که صدیقی براشون بده، خیلی ناراحت میشن وقتی میخوان موقع مرگشون میاد. To them life is important. چرا؟ چون هر ثانیه زنده است میسوا میکنه، بهشون نزدیک‌تر میشه. Something to work for. اگر مرد چیزی وجود نداره، آره میرسه ولی but you missed the opportunity to make mitzvahs. So خاطر همین هشم از آدم هریشون و خواهی ناراحت شد. چون شما مرگ دنیا آورید. But life. You see, unfortunately, many people in the world do not appreciate life. They celebrate death. Unfortunately, خوشحالن آدم کشی میکنن. برعکس برای اون زندگی خیلی مهمه. It's about life. It's about bar mitzvah, wedding, childbirth. This is life. We want to increase life. زندگی برای مهمه. ارزش جون مردم برای مهمه. Right? But unfortunately, not all people think like us. And خب انشالله که ما بتونیم بیشتر از زندگی استفاده بکنیم. Right? و این زخوت باشه برای کشور ملت سربازای اسرائیل. خب شب میگی بخیر. کل تو. خیلی ممنون ربان، متشکرم. عالی بود. سلامت باشید، موفق باشید.